انشالله که میدونیم جای تاریخش تماشا میکنیم. خمون گوشتی حلال میگن اینجا حلال گوشت تمام هم گپای چپنگیش میگیری تمام حلال گوشت میشه. خربوزه زردآلو. اینا دوستانی عزیز فرغانه. میگه ازبکی گپ نمیزنم. اینا فرغانه رو اومده. انشالله که میدونیم جای تاریخش تماشا میکنیم برای شما. اینا فرغانه هم شهرکی آباد. اینا ببینید برادران. انا دوستان عزیز انا چیزی که شما میبینید انا فیرمای ارتل ای برادران. اینا می ارتل اینا خلال ماشینای و کانسانیرای و اوکا میکرووالوفا همش انا می ارتل می. همانم چیزی که گفتم همش انا ازبکستان میبره خودش میبره. یه زواداش بسیار ایده ایجادا. خیلی اختم ببینید. آبادی رو ببینید آبادی رو. فرغانه بیرد خوشرو. نهایت زیبا. اینا هتل مهمانخانه خوشرو. الو الو انا برادرای عزیز نانهای بلذت و بمزت فرغانه اینا بینید نانهایی که جان مقصد گپم شهر سوریمینی فرغانه. یا چرا به اینا میاد چشم خب برادرای عزیز اینا اینجا آشخانه که آش زکس میکنی بعد 15-20 minut پس آش میارن آش فرغانگی ده نمی آشخانه ده آش بزکس میگرفته ایده یا آش فرغانگی بخیریم چه خیلی. اینا برادرای عزیز ازبکی را گپ زدن هیچی گپ نیست یکم گپ نیست. اینا پایونکش میدروی اینا خمون گوشتی حلال میگن اینجا حلال گوشت تمام هم گپای چپنگیش میگیری تمام حلال گوشت میشه. مردکی گپ آش اینجا زکس میکده 2 ساعت 1.5 ساعت جداد میکده ما برای همین شاشک زکس کردیم اونجا آش گفته بودیم حلال گوشت بگو تمام خودش ازبکی میشه. السلام علیکم یخشی میسوز خوب میسوز حلال گوشت بارما من میگه تمام میگم حلال گوشت تمام. خربوزه زردآلو خمون مقصد کی وای میکنیم خمون اینا گوشت حلال میگه یا حلال گوشت میگن خمون ماشینی کلان میگه و یا کتا ماشین میگن هم خیلی ایده. زردآلو ای چی میشه که زردالو الوشود میشه. همه خشم فهمیدیم که ازبکستان به حد کلان بوده حد کلان بوده همه قداشتای کشوت داره که میری Где это наложит? خم قداشتای کشوت ای که может какой-то грубый нарушение, который اینا دوستای عزیز دیدین همه فقط فطیر این همه قطارات این همه خرافتگی همه فطیر فطیر فرود بولین
خیلی خلاصه گبی فرغانه ده وای بده اوشوش همش بزک هست کسانی که این طرف میویان وادی میگن وادی طرفای وادی ده همش بزک هست اوشا میکردیم من تشکیل سمرخان ما وجود گشتم میری اوش تیارم دورم میبردورم میزنم خیلی زنده باشه سرپرست خانواده باشه خداوند یارو مددگارتون ایجاب خط فرغانه با میریم دیگه شهر رو تماشا